بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای نهایت عزیز. در این ویدیو ما شما انشالله کار میکنیم که چطور بتانیم بالای ستینگ های اسپیچ تغییرات بیاریم یا از اسپیچ استفاده بکنیم. به خاطر از این کار در استارت منیو رایت کلیک میریم در بخش ستینگز، میریم در قسمت تایم اند لنگویج و بعد از او اسپیچ. گفته speech language. Choose the language you speak with your device. اگر خواسته باشیم به جای کیبورد و ماوس ما از زبان خود استفاده بکنیم، به خاطر استفاده کامپیوتر از speech language کار میگیریم. و بعضی از لنگویج ها رو که خود مایکروسافت در قسمت speech در صورتی که در لنگویج در اینجا ما شما مکمل اینی پک داشته باشیم، تکست تو اسپیچ، اسپیچ ریکگنیشن، اینی موضوعاتی که در زبان ها باشه شما میتونید کار بگیرید. با وجودی که دلیل ما شما هم کردیم، ببینید امو پکار ما شما در این مکمل نداریم، به او خاطر در قسمت اسپیچ اگر بیایم در این لیست دری نیست. اما زبان چاینیز هست، در صورت چاینیز بفهمین میتونید از یام کار بگیرید. خب فعلا من انگلیش انتخاب میکنم و در صورتی که زبان مادری نباشه، اکسنت مادری انگلیسی نباشه، این انتخاب بکنه بهتر است. خب بر ما بهتر است چون ما زبان مادری ما شما انگلیش نیست و ممکن از لحاظ اکسنت مشکل داشته باشیم، این انتخاب باشه بهتر است. خب حالا یک مثال به خاطر اسپیچ کار میکنیم. فرض کنین من اینجا تایپ میکنم که اسپیچ ریکگنیشن، میاییم در این بخش start speech recognition انتخاب میکنیم، یا کوشش میکنیم ببینیم که میتونیم از تلفظ خود استفاده کرده و زبان ما کار میده یا خیر. من آن میکنم اسپیچ ها. start menu word خب ببینیم که استارت منیو را باز کرد، اما ورد تایپ گفتیم بر ما چون اکسنت ما فرق میکنه و قدر کامپیوتر نمیفهمه که بر ما شما کدام عمل انجام بده. خب به هر صورت تانستیم تا یک اندازه از این استفاده بکنیم. کسایی که سپیچ خوبتر دارن، اکسنت خوبتر دارن، شاید بهتر از این استفاده کرده بتونن. خب به هر صورت طریقه استفادهش یک اندازه براتون گفتم، به این شکل شما میتونید از این کار بگیرین. دیگه داریم مایکروفون. اگر مایکروفون خواسته باشین که فال بسازین و مایکروفون گیت استارت در صورت کدام مشکل داشته باشه، شما میتونید از این کار بگیرین و مشکلش تراول شوت بکنی از این موقعیت و مشکلش حل بسازین. از کارتانا میگه یوز بکو و اینجا تو چه قسم یک دیوایس استفاده میکنی، مایکروفون است، هدست است. دیگه اینی بعض مثلا هفت آی ابدک است، این هدفون است که در کامپیوتر ما ازش کار میگیرم، در می دیوایس ما کانکت است در ویندوز ما، و این تلفن است و همچنان میکروفون خود سیستم است که این از اینجا میتونی کار بگیریم. خب ما از خود کامپیوتر کار میگیرم. فرض کنین این را سلکت کردم، نکست میگم و ستاپ در مایک اگر نیاز باشه نکست، بعد نکست. در اینجا میگه که این را رید بکو که اینجا چک بکنه سیستم. پیتر تاکس سایکو وقتی که امو متن ما شما خواندیم اتوماتیک کامپیوتر فکس کرد و میگه که مایکتون درست است. اوکی کلوز میکنیم. بعد از اون در بخش وایسز، در وایسز دوستا در صورتی که ما خواسته باشیم که بعض تکست سپیچ بکنه کامپیوتر، از کدام وایس یوز بکنه. فعلا اینی وایس هایست که ما یک 3 دانه وایس بای دیفولت خود کامپیوتر داره، مارک و دیوید و فکر کنم که اگه اشتباه نکرده باشیم این خدا باشه. اینی وایس ها را از کامپیوتر است و بقیهش ما انستال کردیم. در اینجا وایس ها هست، شما میتونید که اد وایس بگوین، کدام وایسی که در نت باشین البته میتونید هم شما اد بکنید. خب یکی دو تایش چک میکنیم. فرض کنید دیوید اگر ما چک بکنم، You have selected Microsoft David as the default voice. میتونید سرعت شما از اینجا زیاد بکنید You have selected Microsoft David as the default voice. یا مثلا کمتر بکنید. میگم این اندازه درست است و اینی زبان چاینیز است. فرض کنید چاینیز اگر خواسته باشین، با می شکل اگر فرض کنین
ما تکست داشته باشیم و خواسته باشیم که اسپیچ بکنه، از همین وایس ها استفاده بکنه، از اینجا کار میگیریم. خب چاینیز هم ما هم نمیفهمیم، ممکن شما هم نفهمین، با مو خاطر از این تیر میشیم. فرض کنیم دوید انتخاب میکنم زبان انگلیش هم و میریم در پروگرام ورد، در اینجا یک متن تایپ میکنیم فرض کنیم و ایره میخوایم که حالا برای شما اسپیچ بکنه، بخونه کامپیوتر. میم در بخش ریویو read aloud یک سلکتش میکنیم. خب من کلیک کردم یک سلکت I love my country. شما میتونید که از اینجا بین این از این بخش سلکشن دیوید زیرا مارک از اینجا همون وایس هایی که در کامپیوتر داشتین در اونجا اد بکنید. اگر تکست ما چاینیز باشه باز بجای از این وایس ها همون اشخاص وایس هایی را که به چاینیز اد کرده بودیم اونجا میه. اگر عربیک باشه تکست که شما داشته باشین و همچنان در این موقعیت وایس ها اد باشه شما میتونید و هم اینستال پکیج هم باید اینجا باشه. فعلا ببینید تنها انگلیش هست، ما شما از انگلیش یوز کردن میتونید و همچنان گفتیم که شما میتونید وایس های دیگر هم در اینجا اد بکنید. خب این بود موضوع اسپیچ که چطور بتونیم از اسپیچ در ویندوز استفاده بکنیم.